احیانا بخشی از این آرمان ها تو این سالها دستخوش تغییر نشده براتون؟ کمرنگ نشده؟ خب من فکر میکنم ببینید وقتی هر انقلاب ها دیگه ما نگاه بکنیم، اولش بالاخره دیگه اون پرجوش و انرژی و همه ما میگیم ایموشناله، بالاخره دیگه صحبت میکنه شعارهای مختلف، بعدن دیگه در طول زمان ریزش های بالاخره آدم روبرو به واقعیت میشن و خب ما الان شاهدیم داخل کشور و مشکل‌های مختلف هست، واقعا مشکل‌های مختلف و خیلی چیزی هست. وقتی جوونا از من میپرسن، من همیشه میگم ببینید من یک کسی بالاخره انقلابی بودم و هستم انشالله و طرفدار جمهوری اسلامی هستم و مخصوصا رهبر، اما این باعث نمیشه من به چشم بسته همه چیز قبول بکنه. این اتفاقها دارن پیش میاد الان تو کشور و یه اتفاق الان خیلی بالاخره دردناکه، این مشکل اقتصادیه و اون کسانی دیگه تو ردیف پایین جامعه واقعا زیر فشاره و یه جامعه اسلامی بالاخره دیگه ما روش های مختلف دیگه تعریف شده، یا صدقه یا زکات یا خمس بالاخره هست و نباید این اتفاق پیش بیاد. اما خب ما میدونیم ما جامعه اسلامی نداریم اینجوری، هنوز جامعه زندگی میکنم، کارمند هستم و جالب تو این وسط اینقدر شایعه پخش کردن، خب شما برگشتین بله دیگه هفته $15,000 در میاریم، گفتم $15,000 هفتگی، واو. اولا من ریال میگیرم مثل همه همکارم و آنچنان زیاد نیست اون ریاله، اینو بدونن دیگه مردم. من تو همین جامعه زندگی میکنم، من صاحب خونه نیستم. آره بذار من یه سوال اینجا ازتون بپرسم. من برنامه بر اینه که سوالامو شفاف از مهمونان بپرسن. بله. چرا بچه‌های شما پس خارج از ایران زندگی میکنن؟ پسرم حسین، پسر بزرگم 17 سالگی رفت اونجا. آره چرا اینجا نموندن؟ انتخاب شوهرم بود. خب دیگه خاطر همین مشکل سربازی اونا، اگه 17 سالگی نمی رفتش دیگه من خب مثل بقیه بچه‌های مردم مثلا بچه‌های دیگه هم سربازی میرن، وقتی که شما یک مسیری رو انتخاب کردید میتونست مثلا ایشون هم اینجا بمونه. من دقیقاً همین دیدگاه داشتم و من گفتم اتفاقاً بره خدمت. البته پدرش گفتش نه دیگه حیف از نظر تحصیلات و دیگه بره. حسین یه چند تا تجربه تلخی داشته تو ایران. من راجب مثلا نجات پرستی، خاطر من راجبش صحبت میکنن تو مستندها در آمریکا، البته خب راجب نجات پرستی اینجا صحبت نکردیم و البته خب پسر خودم مخصوصا این تجربه داشته و یه تجربه تلخ. یعنی نجات پرستی وجود داره؟ بله تو ایران. اصلا ما نگاه بکنیم مثلا دیدگاه بین مثلا مشهدیا، اصفهانیا، اصلا شهرها چجوری ما نگاه میکنیم و فکر میکنیم تا برسیم رنگ پوست. ما مخصوصا اون موقع، الان یه ذره عوض شده، البته وقت حسین کوچیک بود این دیدگاه مثلا بچه به دنیا می اومد چقدر خوشگل سفید، چقدر زشت سیاه. خب این یه چیزی دیگه بالاخره دیگه بود و ما سالهاست تو ایران قومیت‌های مختلف به صورت موزاییکی داریم کنار هم زندگی می‌کنیم، زیست مسالمت آمیز داریم. من خود تعجب می‌کنم شما احساس می‌کنید که این نجات پرستی تو ایران هم وجود داره. اتفاقا ما شهره ایم که در ایران نجات پرستی نکردین. میدونین چی؟ مثل سفید پوست‌ها تو آمریکا میگن اصلا نجات پرستی وجود نداره. وقتی آدم خودش تجربه نکرده بس وقتی شما یعنی از بیرون به ما نگاه کردید و دیدید ما نجات پرستیم، حس کردید اینو؟ ببینین خب من دیدم، البته خب من اخلاق من فرق میکنه به پسرم مخواستم مثل یک ایرانی باشه، یک ایرانی مذهبی و همین میگم بلندن، مثل همه مخواستن باشن. و اون زمان الان حسین 34 سالشه. خب اون زمان مثلا زمان راهنمایی و دبیرستان اینجوری نبود، اتفاقها پیش اومد تو مدرسهش و نه فقط به بچه، اگر فقط به بچه بودن یه چیزی. میشه یکی از اون اتفاقات رو باز کنید؟
مثلا یه دفعه مثلا سرویس ما دیدیم، سرویس مدرسهش هر روز از دست میدادن. بعدا شوهرم دیگه رفت تو مدرسه، گفتش خب چرا راننده نمیاد، چرا اتوبوس نمیاد؟ گفتش نه میاد. بعدا شوهرم دیگه شروع کردن 20 دقیقه قبل از اون زمان باید میرفته بیرون با حسین، دیدن نه اصلا راننده نیومد. خب پس شوهرم با پسرم رفته مدرسه و شکایت کردن اصلا این مینیبوس نیومده امروز. بعدن مدیر بچه ها صدا میکردن، گفتن شما رفتین دنبال هاشمی؟ گفتن بله. وسط روز شوهرم خیلی ناراحت بود چون که میدونستن این اتفاق پیش نیومد. وسط روز یه دونه بچه از وجدان ناراحت شده، بعدن رفت مدیر گفتش ببخشید چیز اون راننده اتوبوس گفتش ما نمیریم دنبال این خلاق سیاه. بله. یه عکس با هم ببینیم. میشناسید ایشونو؟ معرفشون کنین. خب آمریکایی دیگه ها؟ بله. ببینید الان اینقدر دیگه کابینت ترامپ دیگه دارن عوض میکنن، بزرگ الان اسمش دیگه شاید رابرت مولرن. الان فهمیدید کجا ما دست گذاشتیم و دنبال چی هستیم یا نه؟ یا من باز کنم دنبال روسیه و این قضیه. آره دقیقاً دنبال این قضیه روسیه هم. به هر حال ایشون ناظر پرونده ای ان که شما خودتون میدونید. شما هم شاهد کلیدی پرونده ای بودید که خیلی سر و صدا کرد در ماهای گذشته و بازداشتی که داشتید و حمایت ایرانی ها و خارج از ایران هم حتما دیدید اون روزها خیلی جدی اومدن پشتتون. ولی اتفاقی که وجود داره بعضی ها گمان زنی میکنن که پرونده شما بی ربط به موضوع بحث روسیه و انتخابات، مداخله روسیه در انتخابات آمریکا نیست و احتمالاً به هم ارتباط داره. تایید میکنید اینو؟ ببینید اصلا کاملا یه حرکت الان اونجاست، اون چند تا قسمت دولت علیه هم دیگه هستن. ببخشید مثلا مثل مولر و کسان پشتش هستن، اینا کاملا علیه ترامپ. البته قسمت های مختلف FBI هست و چیزهای مختلف علیه همدیگه، جون همدیگه افتادن و این پرونده من مستقیم ربطی نداشتن با روسیه. البته در کل این یه حرکت ضد اون خط، اگر میخواد بگین مقاومت، خب اول ایرانه، بعدا خب ایران و روسیه بالاخره به هم بودن و هستن تو سوریه و کاملا خب دیدگاه بالاخره یه آلترناتیو دارن میدن دیگه، فقط طرفدار واشنگتن شما نباشن. هم به خاطر همین پرونده بازداشت شدید و شاهد کلیدی این داستان بودید یا نه؟ نه اصل مطلب ایرانه دیگه. اونا خیلی اشاره نکردن راجع به روسیه یا مولر، اما همش ایران بود کاملا. و دنبال چی هن به نظرتون؟ من فکر میکنم دنبال اولا تهدیده و دیگه آدم دست برداره بالاخره دیگه از این ژورنالیست اینجوریه، دارن سعی میکنن صدای اون کسانی واقعا صداش جای دیگه نمیرسن بالاخره صحبت بکنیم و هم برای پیغام برای کسانی داخل آمریکا هستن. بالاخره اکتیویست و ژورنالیست ما داریم اونجا واقعا دنبال حقیقت و مواظب باشن. خیلی خوب اگه بتونیم برای اولین بار باز کنیم که موضوع شما دقیقاً چی بوده. به من البته من شروع میکنم اول به من دیگه راجع به ایران صحبت میکردن، راجع به کار من تو پرس تیویه، مثلا چه موضوع من میتونم انتخاب بکنم برای برنامه. من میتونم راجع به اسرائیل یه برنامه بسازم طرفدار اسرائیل باشه یعنی، و گفتم نه، گفتن خب آزاد نیستیم. گفتم هر شبکه بالاخره دیگه خط قرمز خودشون دارن. راجع به منافقین صحبت کردن، راجع به هولوکاست صحبت کردن. گفتن شما قبول میکنه دیگه 6 میلیون نفر یهودی کشته شدن تو، شما قبول کردین؟ من گفتم تو جنگ جهان دوم، من گفتم 100 میلیون نفر، بیشتر 100 میلیون نفر کشته شده تو جنگ جهان دوم و واقعا جای تأسفه دیگه، بالاخره دیگه همه انسانن. چرا تمرکز رو اون 6 میلیون نفره؟ اصل 6 میلیون نفر رو پذیرفتین؟ من کلیش صحبت کردم راجع به 100 میلیون نفر. خانم هاشمی شما هر سال در راهپیمایی 22 بهمن شرکت میکنید.
و یکی از شعارهای راهپیمایی هم که همیشه هم با صدای بلند ما میگیم مرگ بر آمریکاست. شما این مرگ بر آمریکا رو میگین؟ بله. سختتون نیست؟ و بگم چرا اتفاقا دیروز تو من برای اینکه فضای خورده برای بینندگانمونم بازجایی میمونه که من در یک کشور دیگه برم به هر دلیلی بگم مرگ بر ایران. این اتفاق سختیه برای من. میخوام ببینم چی میشه که شما به این نتیجه میرسید که اینو باید بگید و براتون سخت نیست. البته من بگم این قبل از من مسلمان شدم من به این نتیجه رسیدم نه که مرگ با آمریکا، البته اون سیستم باید عوض بشه. این سیستم اما بذارید یک سوالی بپرسم که شاید شائبه ایجاد کنه. شما میگید این سیستم باید عوض شه و به راحتی دلایلی که مرگ بر آمریکا میگیدم ذکر میکنید. افرادی که دارن به زعم شما و با اون چیزی که ما میبینیم به همون ظلم میکنن، تحریم میکنن و اگر اینها همه کنار هم باشه چرا شما یک تصمیم نمیگیرید و پاسپورت آمریکاییتون رو آتیش نمیزنید؟ خیلی صریح پرسیدم، میخوام صریح جواب بدید. بله، من اتفاقا گفتم اصلا حق منه. دنبال هم دوباره میگم سرخ پوست و سیاه پوست ما زحمت کشیدیم برای اون کشور ساختیم. زمین خودمون بود به عنوان سرخ پوست و به عنوان یه سیاه پوست ما اون کشور ساختیم و حق ماست. و نه من این کار نمی کنم. البته معلوم نیست من دوباره برم یا نه. البته خب این کار نمی کنم.